اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انسان تو برای خدا خلق شده. خلقت الاشیاء لاجلک و خلقتک لاجلی. یک حدیث قدسی هسته که پروردگار عالم میفرماید که تمام کائنات را، تمام نعمت ها را، سمندر، کوها، آسمان ها، تمام چیزها را برای انسان که ما خلق کردم. خصوصا نعمات از دنیا را ما برای تو ای انسان خلق کردم. لیکن و خلقتک لاجلی، و ما تو را برای خود که خلق کردم. و این نشون میده که هدف زندگی انسان بایی که از نعمات دنیا استفاده کنه، بایی که از نعمات دنیا فایده اٹھاو کنه، از جنسی لذت فایده اٹھاو کنه و لذت بگیره و از محبت اولاد، اینها تمام در جای خود. لیکن آخرین هدف از مو ایه که مو برای خدا پیدا شده. خدا را فراموش باید نکنیم، خدا را از زندگی های خود باید عبور نکنیم و یک زندگی خدایی که ما داشته باشیم. والله اگر زندگی خدایی ما داشتیم، اگر زندگی الهی ما داشتیم، اگر زندگی یک هستی که او در حاضر و ناظر هست و ما شمار در توق مونه، باور کنید زندگی های از ما تبدیل میشه، زندگی های از ما تغییر مونه. یک آرامش، یک سکون من زندگی انسان که پیدا میشه. انسان در به خاطر نیش زبان مردم اذیت نمیشه و حتی اگر انسان تنها هم شونه، چون که کد خدا رابطه خود برقرار کرده، کد پروردگار علم رابطه خود برقرار کرده، دیگه انسان که فلان نفر چی گفت، فلان نفر چی شد، فلان نفر چی کار کرد، دغه از نه نمیشه. او کد خدای لا یزل، کد خدایی که واقعا قدرتی به انتها هسته، کدی از او که رابطه خود برقرار کرده و د مشکلات کد از او گپ میزنه، یگو اگر تنشن بایا یا آرامش میخوای پیدا کنه، کد از او که سخن مگه، یعنی تمام درد دل خود که کدی پروردگار عالم مگه و موش متوجه کنیم که ما بری خدا پیدا شدیم. یعنی خدا مور بریز خود پیدا کردم، مو که خدا باید سخن بگی. انسان در تنهایی و انسان در جلوت هیچ مشکل نیه. انسان فقط و فقط کد خدا که سخن بگه. نمونی بین مردم هسته لیکن کد خدا هسته، در تنهایی هسته کد خدا هسته و غریب هسته کد خدا هسته، امیر هسته کد خدا هسته. لذا از من این نکته را باید توجه کنیم که گناه نشنه که ما شما را از خدا دور کنه و از اهل بیت دور کنه و از وسیش دور کنه و ما مقصد زندگی خورا و مقصد حیات زندگی خورا فراموش کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.